خف يمين بخيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضخائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين وتظل أنت كما عهدتك نغمة للآن لم يرقى لها تلحين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين لك بالنفوس إمامة فيهون لو عصفت بك الشورى أو التعيين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأفضل المرسلين سيدنا ومولانا أبي القاسم مصطفى محمد صلى الله عليه وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين. در درس قبلی در ارتباط با راه‌های اثبات نبوت پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با شما عزیزان گفتگو شد و اشاره گردید که نبوت اون بزرگوار از طریق اعجاز و از طریق گردآوری قرائن زندگی آن حضرت و با توجه به اخبار پیغمبران پیشین قابل اثبات هست. در خصوص اعجاز و اینکه اون بزرگوار معجزات متعددی داشته است از جمله قرآن کریم نکات را مطرح کردیم و عرض شد که خود امی بودن آورنده قرآن، اینکه یک نفر درس نخوانده بتواند کتاب به این عظمت را برای بشر بیاورد، خودش نشان دهنده اعجاز قرآن هست. در این درس در رابطه با مسئولیت قرآن از تحریف میخواهم با شما صحبت کنم. مستحضرید یک از مباحث بسیار مهم و حیاتی و تأثیرگذار و یکی از مسائل روز جهان اسلام همین مسئله مسئولیت قرآن از تحریف هست. کتاب آسمانی مسلمانان به باور ما همین قرآنی است که در میان مسلمانان هست. 114 سوره دارد. اول آن سوره مبارکه الحمد و آخر آن هم سوره مبارکه الناس هست. مسئولیت وحی از هر گونه تحریف و تغییر و زیاده در درس‌های قبلی به اثبات رسید. عرض شد که با توجه به ادله قطعی عقل میتوان این نکته را به اثبات رساند که وحی خداوند و آنچه در قالب وحی برای بشر ارائه می شود از خدای سبحان تا پیغمبر اکرم و از پیغمبر اکرم تا رسیدن در دسترس مردم باید مصون و محفوظ باشد. نکته ای که اینجا هست، بعد از این که فرامین آسمانی و بعد از این که کتب آسمانی در دسترس بشر قرار گرفت، ممکن است دچار کم و زیاد و تحریف و تغییر شود. مشکلی که در رابطه با پیغمبران پیشین پیش آمد، از کتاب حضرت ابراهیم علیه السلام، از کتاب حضرت نوح علیه السلام امروزه اثری در میان بشر نیست. همچنان که تورات و انجیل فعلی بنا بر نظریه اکثریت کارشناسان مربوطه هم دچار تحریف و تغییر شده است و قابل اعتماد نیست. بنابراین این سؤال در خصوص قرآن کریم هم مطرح شده است و مطرح میکنند
و متاسفانه بعض فرق اسلامی فرقه دیگر را متهم میکند. از کجا بدانیم که قرآن کریم تحریف نشده است؟ تحریف به معنای افزایش چیزی در قرآن کریم و یا کاستی قرآن کریم هست. به چه دلیل و از چه راه‌های اطمینان بخش می توان ثابت کرد که در قرآن کریم هیچ گونه کاستی و زیادتی رخ نداده است؟ برای شما بیننده عزیز اهمیت بحث آنجا بیشتر روشن می شود که قرآن کریم مهمترین منبع فقه و اخلاق و عقاید ما مسلمان ها هست و قرآن کریم ماندگارترین و یکی از مهمترین معجزات پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هست. به علاوه قرآن کریم معیار صحت و سقم روایات و سنت هست. چه برادران اهل سنت و چه علمای تشیع روی این نکته اصرار دارند و بر آن باور دارند که اگر در میان روایت مخالف قرآن کریم باشد اعتبار ندارد. اون وقت کتابی با این اهمیت، کتابی با این جایگاه، خود به خود این سوال مطرح می شود و هر مسلمانی مشتاق پاسخ این سوال هست که آیا قرآن کریم تحریف شده است؟ اگر قرآن کریم تحریف نشده است، دلیل عدم تحریف آن چیست؟ با چه دلیل قطعی می توان به این نتیجه رسید که قرآن کریم از هر گونه دستبرد مصون مانده است؟ در پاسخ به این سوال به نظر می رسد که اولین دلیل برای تحریف نشدن قرآن کریم همون گردآوری قرائن باشد. در خصوص این دلیل مقدمتاً خدمت شما بینندگان عرض کنم که به یاری خداوند سبحان ما از همین قاعده گردآوری قرائن در یک سلسله مسائل آینده هم استفاده خواهیم کرد و شما دیدید که در اثبات نبوت پیغمبر اکرم هم یک از راه‌ها همین جمع آوری قرائن بود و امروز هم و در این جلسه هم می‌خواهم که با استفاده از گردآوری قرائن اثبات نمایم که در قرآن کریم هیچ گونه کمی و کاستی و زیادتی رخ نداده است. در خصوص این دلیل با توجه به اینکه قاعده گردآوری قرائن هم نسبتاً آسان هست و هم راهی است همگانی، به همین جهت این خودش میتواند بهترین دلیل باشد، ولی استقرار این دلیل، قناعت بخشی این دلیل تابع یک سلسله ظروف و شرایط هست. این که خبردهندگان و قرائن ما چجور افراد و تا چه حد قرائن ما اطمینان بخش است. این که محتوای خبر چجوری محتوایی است. آیا محتوای مدعای ما و محتوای خبر ما که میخواهیم اون را اثبات بکنیم امر متعارف هست، امر حسی هست یا امر غیر متعارف هست؟ مثلا کسی میاد از تاریخ مرگ کسی خبر میدهد، کسی ادعا میکند که فلانی از تاریخ مرگ کسی خبر داد و خبرش هم درست از آب در آمد. خب این خبر میشود خبر غیر متعارف. جایگاه این خبر و اثبات این خبر هیچ وقت مثل یک خبر حسی نیست که امروز من دیدم باران آمد. در هر صورت هر مقدار که خبر امر غریبی باشد، محتوای خبر برخلاف محسوسات و متعارف باشد، اثباتش نیازمند معونه بیشتر و قرینه بیشتر هست. بنابراین در خصوص محتوای خبر باید این جهات همگی ملاحظه شود. آیا این خبر ما، این محتوا معارض دارد یا معارض ندارد؟ اگر در عرصه علم خاصه است علمای مربوطه این علم را، علمای مربوطه این علم این مسئله را میپذیرند یا این که نمیپذیرند. بنابراین در قاعده تجمع قرائن و گردآوری قرائن محتوای خبر
مثل خود قرینه و مثل خبردهندگان بسیار مهم هست. سومین مسئله که نباید اینجا فراموش کرد خود مخاطب ما هست. اصلا ما در مقام استدلال و اقناع بخشی چی کسانی هستیم؟ آیا مخاطب ما ذهنش ساده و صاف هست یا مملوء از شبهات هست؟ صدها اشکال در این موضوع در ذهن او به بار نشسته است. آیا مخاطب ما حقیقت جو هست یا بهانه جو هست؟ آیا مخاطب ما غرض علمی دارد، واقعا در صدد کشف حقیقت هست، یا نه پشت بهانه و اغراض سیاسی دارد و در صدد ضربه زدن به طرف هست؟ بنابراین در قاعده گردآوری قرائن هم خود قرینه اهمیت دارد و هم خبردهندگان اهمیت دارد و هم مخاطب ما از جایگاه بس والای برخوردار است. بالاخره به باور ما که حقیقت هم همین هست، منطقی ترین افراد و عالم ترین افراد و بهترین استدلالگر پیغمبران بودند، ولی پیغمبران در مواردی نمی توانستند قناعت بسیار از افراد را بگیرند. لذا وقتی مدعای مطرح می شود، برای اینکه این مدعا به بار بنشیند، برای اینکه ذهن طرف قانع بشود، در مقام جمع آوری قرائن مجموعه این نکات را باید مد نظر قرار داد. اگر این مقدمه برای شما عزیزان روشن شده باشد، اکنون سؤال این است، مدعای ما این است که قرآن کریم تحریف نشده است. این کتاب به همون سبک و با همون حجم و با همون کیفیتی که بر پیغمبر خدا نازل شده است امروزه در دسترس ما و شما هست و هیچ گونه کمی و زیادتی در قرآن کریم رخ نداده است. اما قرائن این مدعا، اولین قرینه بنا بر شواهد تاریخی خود رسول مکرم اسلام صلی الله علیه و آله و سلم اهتمام عجیبی به کتابت و ضبط قرآن داشت. هر آیه از قرآن که نازل می شد، هر سوره‌ای که فرود می آمد، اون حضرت سعی می کرد، اهتمام وافر داشت که قرآن ضبط شود و قرآن ثبت و به نگاریش در بیاد. دومین نکته‌ای که باز اینجا مهم هست، اهتمام خود مسلمانان است. صحابه بزرگوار بعد از اون تابعین و بعد از اون تا به امروز در طول تاریخ مسلمانان بدون هیچ شک و شبهه اهمیت زیاد به حفظ و گردآوری و نگهداری قرآن کریم داشتند. سومین نکته‌ای که باز در میان مسلمانان بسیار مهم هست، اهتمام به حفظ قرآن هست. یکی از افتخارات مسلمانان، از اوصاف برجسته یک مسلمان این هست که حافظ قرآن کریم باشد. حافظ کل قرآن، حافظ نصف قرآن، حافظ سوره از سور قرآن کریم باشد. پیغمبر اکرم بر این کار تشویق میکرد، ائمه معصومین علیهم السلام تشویق میکردند. مسلمانان مکتب خانه های حفظ داشتند. در این جهت هر با انصافی اگر تاریخ اسلام را بشکافد، یقین میکند که در اقصا نقاط جهان اسلام، در شرق و غرب جهان اسلام، مسلمانان یک تعداد در هر عصر و زمانی مشغول حفظ قرآن کریم بودند. چهارمین قرینه ای که اینجا باز اهمیت دارد، اهتمام به تعلیم و تعلم و تلاوت قرآن کریم هست. مسلمانان افتخار میکردند، اصرار داشتند، این سنت را داشتند که قرآن کریم را یاد بگیرند، به دیگران یاد بدهند. اصولا یکی از واجبترین واجبات جامعه اسلامی در نزد متدینین همین بود که فرزندانشون قرآن کریم را یاد بگیرند، قرآن کریم را تلاوت بکنن. بسیار از خانواده ها مقید بودن قرآن کریم را بچه هایشون تلاوت بکنن، مجلس ختم قرآن کریم میگیرن.
بالاخره عرفه های مختلفی در جهان اسلام وجود دارد. در مجموع ختم قرآن کریم، مواظبت بر قرآن، تلاوت قرآن کریم، حتی شنیدن تلاوت قرآن کریم یکی از شعائر مهم جهان اسلام هست و هیچ مسلمان با انصافی اگر استقرا نماید، اگر فحص و بررسی کند، در این نکته هم شک نخواهد کرد. پنجمین نکته یا قرینه‌ای که باز باید محل توجه باشد، نقل متواتر قرآن کریم در طول قرون هست. اینکه معلمین و شاگردانشون، شاگردان به طبقه بعد از خودشون قرآن کریم را مسلمانان نسل به نسل می نوشتن. حتی آیات قرآن کریم، سوره های قرآن کریم، کلمات قرآن کریم، حروف قرآن کریم را حساب می کردن. قرآن چند تا حرف دارد، چند تا کلمه دارد، چند تا آیه دارد، هر سوره چند تا آیه دارد، بزرگترین سوره قرآن کریم کدام سوره هست، سوره های مکی کدام هستند، سوره های مدنی کدام هستند. اینها تقسیم بندی های شایعی بود که مسلمان ها در هر زمان و در هر برهه‌ای از این جهت اهمیتی به قرآن کریم میدادند. نکته بعدی که به نظر می رسد اینجا بسیار مهم هست، مسئله کتاب وحی هست، نویسندگان وحی. مجموعه از صحابه بودن، حالا تعدادشون مهم نیست، مهم این که این نهاد را پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به وجود آورده بود. یک مجموعه از صحابه باسواد مشغول حفظ قرآن کریم و نوشتن قرآن کریم بودند. قرآن وقت فرود می آمد، اینها به دستور رسول اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قرآن کریم را می نوشتند. از این مرحله که بگذریم، قرینه مهمتر دیگر برای محفوظ بودن قرآن کریم تصریحات علماء فریقین هست. انصافاً در جهان اسلام اگر ما علمای صاحب نام و صاحب نفس و تأثیرگذار جهان اسلام را ببینیم، چه علمای اهل سنت و چه علمای شیعه، میبینیم روی این نکته اتفاق دارن که قرآن کریم تحریف نشده است، نه تحریف به زیاده و نه تحریف به نقیصه. از علمای شیعه چند نفر را من محضر شما بینندگان عزیز نام میبرم. یکی فضل ابن شازان نیشابوری هست که خودش در عصر حضور میزیسته است، متوفای 260 قمری، در کتاب الایضاح صفحه 217. دو مرحوم شیخ صدوق هست، متوفای 381، در کتاب معروف الاعتقاداتش صفحه 93. سومین فرد شاگرد مرحوم شیخ صدوق مرحوم شیخ مفید هست، متوفای 413، در کتاب اجوبة المسائل السرویه که در ضمن مجموعه رسائل مرحوم شیخ مفید چاپ شده است، در صفحه 266. چهارمین عالم نامدار شیعه عبارت است از مرحوم علامه هلیک، متوفای 726، در کتاب اجوبة المسائل المهناویه صفحه 121. البته اینهایی که عرض کردم مشت نمونه خروار بودن. مرحوم شیخ توسی، مرحوم سید مرتضی، بزرگان دیگر از جهان تشیع، تا این که میرسیم در عصر فعلی. در عصر حاضر در حدی که بنده معلومات دارم و این طرف اون طرف شنیده ام یا دیده ام، در میان بزرگان شیعه و در میان مراجع شیعه کسی یافت نمی شود که معتقد به تحریف قرآن کریم باشد. بنابراین مجموعه اتقیاء خبرا، این علمایی که هم متقی بودن، هم خبره و کارشناس بودن، کارشون همین بودن، عمر گذاشتن روی این کارها، میبینیم که اکثریت قاطع این علما به این نتیجه رسیده اند. تحقیقات علمیشون این نتیجه را داده است که قرآن کریم بدون هیچ گونه تحریف و بدون کم و زیاد امروزه در دسترس مسلمانان قرار دارد. بنابراین به نظر میرسد اگر مجموعه همین قرائنی که من عرض کردم در نظر بگیریم، که البته میتوان بر این قرائن دیگر را هم افزایش داد، در همچون مدعایی که مدعای متعارف هست، این که کتابی
بدون هیچ گونه تغییر و تبدیل در دسترس ما و شما باشد مدعای عجیب و غریبی نیست و مجموعه این قرائن به راحتی مفید یقین و برای انسان اطمینان آور خواهد بود. نکته ای که اینجا مهم هست در تجمع قرائن، درست است که احیانا بعضی از علمای شیعه با این مسئله مخالفت کردند، ولی حقیقت این هست که امثال این افکار شخصی خود این بزرگواران بودند و نمیتوان افکار بعضی را بهانه قرار داد و به عنوان فکر تمام اهل یک مذهب قلمداد کرد. نکته دیگر در رابطه با روایات مربوطه هست. روایاتی که در عرصه تحریف قرآن مطرح شده اند، با توجه به کارشناسی که اهل فن کرده اند، علمای صاحب نام انجام داده اند، این روایات بعضا جزء مجعولاتند. متاسفانه کسانی بودند در جهان اسلام و این قضیه بسیار دردآورده است که در مواردی دست به جعل می زدند. روایات تحریف بعضا از این دسته هستند. دومین چیزی که اینجا هست، در روایات تحریف بعضی از نظر سند و دلالت ضعیفند. نمیتوان ادعا کرد که اینها تحریف شده اند یا مجعولاتند، ولی با توجه به ضعف سند باز قابل اعتماد نخواهند بود. سومین نکته‌ای که در رابطه با این روایات مهم هست، درست است که بعض این روایات از نظر سند تمام و از نظر دلالت هم تمام هستند، ولی میبینیم که در واقع تفسیر و توضیح آیه مربوطه هست. کسانی با توجه به این که نگاه سطحی داشته‌اند اینجوری فکر کردند که از لازمه این روایات اعتقادی به تحریف هست، در حالی که هیچ گونه تحریف از این روایات قابل فهم نیستند. عزیزانی که بخواهند در این عرصه مطالعه بیشتر بکنند، خوشبختانه در این عرصه کار فراوان علمی شده است. مرحوم آیت الله العظمی خویی در کتاب مهم البیانش بحث مستوفایی در عرصه تحریف قرآن دارد. همچنان که مرحوم آیت الله معرفت کتاب مستقل در این عرصه نگاشته است و بزرگان دیگر از علمای شیعه که اونهای اهل تحقیق باشند به راحتی می توانند با مراجعه به این کتابها در این عرصه یقین حاصل کنند و با نظریات علمای شیعه هم آشنایی پیدا نمایند. بنابراین اولین دلیل برای اثبات این مدعا که قرآن کریم تحریف نشده است عبارت است از گردآوری قرائن. دومین دلیل که با توجه به مبانی شیعه قابل ارائه است عبارت است از میزان بودن قرآن برای سنت. اونهایی که اهل اطلاع باشند میدانند که قرآن کریم جایگاه ویژه نزد امامان شیعه داشته است. کسی که کوچکترین مطالعه در نهج البلاغه داشته باشد، کسی که مقدار اصول کافی و منابع مهم روای شیعه را مطالعه کرده باشد، میفهمد که امامان اهل بیت علیهم السلام اهتمام بی‌نظیری به قرآن کریم داشتند. در این میان یکی از نشانه های اهتمام ائمه علیهم السلام این نکته بوده است که در هر روایتی اگر شک کردید یا اگر دو تا روایت با هم اختلاف داشتن یا اگر نفهمیدید که روایت قابل قبول هست یا نه، اینجا باید طبق قرآن و بر اساس قرآن راجع به این روایت قضاوت کرد. مجموعه این دسته روایات که بسیار زیاد هستند با مضمونهای مختلف در منابع حدیثی نقل شده اند و علمای شیعه در بحث تعارض الادله در علم اصول و همچنین در بحث حجیت خبر واحد راجع به این روایات بحث کرده اند. اجمالاً در کتاب شریف اصول کافی جلد 1 صفحه 55 حدیث سوم و چهارم که حدیث اولی یعنی حدیث سوم این باب از نظر سند هم معتبر هست. اونهایی که بخواهند تحقیقات بیشتر داشته باشند می توانند هم منابع حدیثی را ببینند و هم به علم اصول در ابوابی که اشاره کردم مراجعه بفرمایند. نتیجه این که در این جهت در طول تاریخ
علمای شیعه از عصر غیبت صغرا تا به امروز شک ندارن که اگر حدیث مخالف قرآن کریم باشد اون حدیث اعتباری ندارد. البته این که معنای مخالف چه هست اینها باید در جای خود بحث شود. اجمالاً قرآن کریم میزان صحت و سقم روایات از جمله فرمایشات ائمه اهل بیت علیهم السلام در طول تاریخ بوده اند و هست و می باشد. با توجه به معیار بودن قرآن کریم و با توجه به اینکه امامان اهل بیت معصوم هستند که انشاءالله در بحث امامت به اثبات خواهد رسید، با توجه به این دو تا نکته به راحتی برای ما اثبات می شود که قرآن کریم حجیت دارد. قرآن کریم حداقل دچار تحریف و زیاده نشده است. و الا اگر قرآن کریم دچار تحریف و زیاده باشد، کلام غیر الله با کلام الله قاطی شده باشد، چجور قرآن کریم می تواند معیار صحت و سقم و ثبوت فرمایشات ائمه اهل بیت علیهم السلام قرار گیرد؟ بنابراین برای این که اثبات کنیم قرآن کریم حداقل دچار تحریف و زیاده نشده است، احتمام ائمه اهل بیت علیهم السلام و اعتماد آنها بر قرآن فعلی خودش بهترین دلیل خواهد بود. نکته دیگری که باز نباید اینجا فراموش کرد این نکته هست که در بحث معجزه به اثبات رسید که یکی از خصوصیات معجزه این هست که احد از مردم و هیچ کسی توان مقابله با معجزه را ندارد. اگر این خصوصیت در معجزه باشد، با توجه به اینکه قرآن کریم خودش معجزه هست که در جای خود به اثبات رسید، نتیجه این می شود که اگر در قرآن کریم تحریف به زیاده رخ داده باشد، تحریف به زیاده در حدی که مخل به اعجاز قرآن کریم باشد، معنایش قابلیت تقلید کردن قرآن کریم و معنایش این خواهد بود که از افراد بشر کسانی می توانند مثل قرآن را بیاورند و خود به خود اون نکته‌ای که در باب معجزه به عرض رسید که قرآن کریم معجزه هست و یکی از شرایط معجزه این هست که کسی نتواند با اون مقابله کند، بنابراین تحریف به زیاده خود به خود باطل خواهد شد. با توجه به مجموعه این ادله، مسئله گردآوری قرائن، مسئله اعتماد ائمه اهل بیت به قرآن فعلی و مسئله اعجاز قرآن کریم، امیدوارم برای شما عزیزان ثابت شده باشد که قرآن کریم دچار هیچ گونه تحریف نشده است. اگرچه مقتضای دلیل اول گردآوری قرائن نفی مطلق تحریف هست، در حالی که مقتضای دلیل و سوم این هست که قرآن کریم دچار تحریف به زیاده نشده است. در هر صورت نفی تحریف به زیاده چیزی نیست که احد از مسلمانان اون را گفته باشد. همه فرق اسلامی، اعم شیعه و سنی و تمام علمای مذاهب اسلامی روی این نکته اتفاق دارند که قرآن کریم دچار تحریف به زیاده نشده است. یعنی هر آنچه در میان دفتین قرآن کریم فعلا ما میبینیم همه اش کلام الله هست، همه اش فرامین وحی هست و چیزی از نزد بشر در آن گذاشته نشده است. اگر در همین حد تحریف به زیاده را ما و شما نفی بکنیم، اون وقت تحریف به نقیصه را خود قرآن کریم هم نفی خواهد کرد. قرآن کریم در سوره مبارکه حجر آیه 9 می‌فرماید انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون. صدر آیه شریفه مبین مسئولیت نزول قرآن هست. انا نحن نزلنا الذکر، خدای سبحان به خودش نزول قرآن را نسبت می‌دهد. وقت ذیل آیه شریفه را ببینیم و انا له لحافظون، با توجه به ادات تأکید و با توجه به استمراری که از این جمله فهمیده می شود، نتیجهش محفوظ بودن همیشگی قرآن کریم خواهد بود.
بنابراین هم مسون بودن قرآن در وقت نزول از آیه فهمیده می شود و هم مسون بودن قرآن بعد از نزول، بعد از این که در دسترس بشر قرار می گیرد و این که تا روز قیامت قرآن کریم خودش مورد ضمانت خدای سبحان است و تحریفی در قرآن راه نخواهد یافت. در هر صورت اگر آیه شریفه را ببینیم، صدر آیه که انا نحن نزلنا الذکر باشد، مبین مسئولیت نزول قرآن کریم هست و وقتی جمله دوم آیه را ببینیم که و انا له لحافظون، با توجه به استمراری که از این جمله فهمیده می شود معنایش مسئول بودن قرآن برای همیشه و تا روز قیامت خواهد بود. بعد از آنی که در دسترس انسان ها قرار گرفته است همچنان قرآن کریم مسئول و محفوظ خواهد بود. بنابراین از مجموع این ادله به راحتی میتوان هم تحریف به نقیصه را نفی کرد و هم تحریف به زیاده را نفی کرد و نتیجه اش مسئولیت قرآن کریم به صورت مطلق خواهد بود. نکته ای که اینجا هست، بعضی ها خواستن از خود همین آیه شریفه تحریف به زیاده را هم استفاده بکنن، نفی تحریف به زیاده را، ولی اهل فن میدانن که با استفاده از این آیه نمیتوان تحریف به زیاده را نفی کرد، چرا که از لازمه این استدلال دور خواهد بود تا زمانی که ثابت نشود که کل قرآن مسئولیت دارد نمیتوان بر تحریف از قرآن کریم شاهد آورد. لذا بود که با توجه به ادله قبلی و با توجه به این آیه شریفه اصل مدعای ما که مسئولیت قرآن از تحریف باشد به خوبی به اثبات میرسد. نکته پایانی که اینجا نیازمند عرض هست، معنای مسئولیت قرآن از تحریف چی خواهد بود؟ معنای مسئولیت قرآن از تحریف این نکته هست که باید قرآن کریم به گونه‌ای باشد که اگر روحی حقیقت جوی بخواهد به قرآن کریم دسترسی پیدا کند، اون قرآنی که من عند الله نازل شده است، به عبارت دیگر اگر یک محقق در صدد آمد که قرآن کریم را بدون هیچ کم و کاستی و بدون هیچ زیادتی مورد مطالعه قرار بدهد، این امکان برایش فراهم باشد و مجموعه ادله‌ای که اقامه شد مسئولیت قرآن را به همین معنا به اثبات میرساند. بنابراین نباید از ادله اینجوری برداشت شود که تمام نسخ چاپی قرآن کریم هیچ گونه اشتباهی ندارد. نه خیر، ممکن است چاپخانه کشوری بالاخره جای انتشارات اقدام به توزیع قرآن کریم بکند که اون قرآن دچار اشتباه چاپی باشد. به علاوه مسئله اختلاف قرائات که اهل اطلاع این جهت را می‌دانند، یا ترتیب نزول قرآن کریم، ترتیب نزول آیات، ترتیب سور قرآن کریم، و یا خودی مسئله تحریف معنوی، این که معنای قرآن را کسی تحریف کرده باشد، خدای نکرده شأن نزول چیزی باشد، اون شأن نزول آیه را کسی دیگر معرفی بکند، چیزی که در جهان اسلام سابقه داشته است. اگر مقصود از تحریف این مجموعه امور باشد، اختلافی در قرائت باشد، جابجایی ترتیب سور مراد باشد، اینکه قرآن فلان انتشاراتی فلان اشتباه را دارد، اگر این نکات باشد کسی مخالفش نیست، ولی نتیجهش این نخواهد بود که قرآن کریم در دسترس ما نیست. نه خیر، نسخه های دیگر قرآن که به وفور یافت می شود سالم و اهل تحقیق می توانند به آنان مراجعه کنند. در هر صورت امروزه هم مثل زمان پیغمبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم قرآن در خدمت بندگان خداست. اونهایی که اهل تحقیق باشند می توانند قرآن که کتاب الهی هست مطالعه کنند، بررسی کنند و بعد از بررسی و مطالعه تشنگیشون را علاج کنند. امیدوارم که مجموعه این ابحاث مفید بوده باشد و در خصوص تحریف قرآن کریم مجموعه این ادله شما عزیزان را قانع نموده باشد.
یک سلسله بحث‌های دیگر هم در این عرصه میتوان مطرح کرد که با توجه به فشرده بودن این دوره بیشتر از این نمیتوان وارد این بحث شد. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. قال يسار واستخف يمين بكيال كرهك لا يكاد يبين تجفى وتعبد والضغائن تغتلي والدهر يقسو تارة ويلين